محسن نامجو خواننده موسیقیدان و نوازنده ایرانی که عمده شهرت او به خاطر استفاده از شعر فارسی و عناصر موسیقی ایرانی در قالب موسیقی مدرن است. از آلبوم‌های معروف او میشه به ترنج و جبر جغرافیایی اشاره کرد. اما این بار در آلبوم از پوست نارنگی مدد ترانه‌ای به عنوان رضاخان اجرا کرد که مثل بسیاری از آثار دیگرش با طنز و طعنه سراغ سوژه اجتماعی و سیاسی رفته. متن ترانه تاکید به انقلاب و شخص رضاشاه پهلوی دارد. این کار نامجو باعث واکنش و ناراحتی طرفداران حکومت پهلوی و حتی خانواده پهلوی شد. اما ببینیم شاهزاده رضا پهلوی چه واکنشی نسبت به توهین محسن نامجو به پدر بزرگش رضاشاه پهلوی داشته‌اند. اما قبل از ورود به داستان ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنی، زنگوله کنارش رو بزنی تا اولین نفری باشی که ویدیوها رو میبینی. محسن نامجو دانسته یا نادانسته منتقدان این ترانه را به چالش کشید و در پاسخ به اونها به دو چیز تاکید کرد. اول اینکه من به عنوان یک هنرمند این حق رو دارم که به هر موضوعی که دوست دارم بپردازم و کسی حق تعیین و تکلیف و حتی توصیه به اینکه سراغ چه چیزی برم رو نداره. و دوم اینکه طنز و شوخ طبعی همیشه در کارهای من وجود داشته و منحصر به این ترانه نیست. اما محمود فرجامی به عنوان منتقد این ترانه نوشت باید به او یادآوری کنم که برای هنرمند نظر دادن در هر عرصه‌ای مجاز هست. برای دیگران به خصوص منتقدان هم چنین چیزی رواست. از طرفی باید تأیید کرد که طنز در کارهای نامجو نه فقط چیز تازه‌ای نیست بلکه یکی از مؤلفه‌های اصلی آثار اوست. طنز نه فقط در محتوای ترانه‌ها بلکه در فرم اجرا هم هوشمندانه حضور دارد. اما خب این سوال پیش میاد که آیا صرف حضور طنز میشه نویسنده و هنرمند رو از قضاوت شدن معاف کرد و هر چیزی رو به هر کسی نسبت بده و از انتقادات هم به این بهانه تفره رفت؟ نامجو در دفاع از خود به این اشاره کرد که چند سال پیش در ترانه‌ای به رهبر فعلی ایران تاخت و او را به طنز و تمسخر گرفت. پرسید اگر آن کار درست بود و انتقاد چندانی در پی نداشت، چرا وقتی حالا نوبت به شوخی با رضا شاه میرسه، معیارها تغییر میکنه؟ محسن نامجو در این ترانه رضا شاه رو با صفاتی مثل تریاکی، بیسواد و سگ اخلاق معرفی کرد و از آن مهمتر اینه که چنین چیزهایی از طرف هنرمندی صادر شده که خودش رو به عنوان هنرمندی صاحب اندیشه شناسانده. نامجو در دفاع از خود نوشت این یک شوخی با رضا شاه بود، زیاد جدی نگیرید. ترانه رضاخان با استفاده و تاکید بر تفاوت نام‌های برخی میدان‌های شهر تهران قبل و بعد از انقلاب 57 از جمله میدان انقلاب که قبل از انقلاب به میدان 24 اسفند معروف بود و همچنین توهین و مسخره کردن شخصیت رضاشاه پهلوی پرداخته شده. نامجو در مصاحبه‌ای با شبکه BBC فارسی این ترانه را صرفاً یک شوخی با رضاشاه و خدمت کوچیکی برای برون رفت از توهم خودبزرگبینی ملی و تاریخیمون خوند. در ادامه با هم واکنش شاهزاده رضا پهلوی به ترانه توهین‌آمیز محسن نامجو به شخصیت رضاشاه پهلوی رو می‌بینید. مجری شبکه BBC از رضاشاه میپرسه از شما دوست دارم بپرسم این یکی دو روز گذشته جنجالای زیادی در مورد آهنگی که محسن نامجو در مورد پدر بزرگ شما رضاشاه خوانده مطرح شده. عده‌ای گفتن که توهین به ایشونه و عده‌ای گفتن که نه اینو باید تعبیر و تفسیر کرد. صرف نظر از اینکه محتوای این آهنگ چه هست و اون شعرها چه میگویند یا ارزش هنریش چی هست، نفس کار اینه که یه شخصیت سیاسی در تاریخ ایرانه. آیا هر کسی حق داره هر طوری که دلش میخواد به اون نگاه بکنه؟ آیا شما بهتون بر میخوره وقتی کسی مثلا یه همچین کاری در مورد رضا شاه میخونه یا پدر بزرگ شما رو ممکنه نقد کنه؟ رضا شاه بیان میکنه
من واقعاً بهتون بگم وارد این جزئیات نمیشم. من دارم اساساً همینو میگم که اصولاً هر کسی در هر زمانی نسبت به هر کسی یا دیگری بخواد با یه برخورد زننده رفتار بکنه که مسئله آزادی بیان نیست، اون بحث جداگانه خودشه. آزادی بیان هم هست، ولی ما نمیتونیم از یه سمت بگیم که فحش دادن بده ولی انتظار نداشته باشیم که فحش نخوریم، یا فحش اصولاً بده که نباید داد اصلاً، یا اگه خوبه در انتظار فحش خوردنش هم باید باشیم. یه طرفه نیست. ببینید آزادی بیان هست. مجری بیان میکنه ولی به اینجا که میرسه مسئله برای شما شخصی میشه، چون اونجا گفتید که من مخالفم و از حقش دفاع میکنم. شاهزاده رضا توضیح میده قضاوتش رو خوب به عنوان نوه اون شخص که هر حرفی بزنم جنبه شخصی پیدا میکنه. برای همینه که اینو واگذار میکنم به قضاوت عمومی. یه شخصیتایی هستن که رفتن توی بطن تاریخ و جامعه نسبت به اونا اظهار نظر میکنه. مشکل امروزی مسائلی است مثل از بین رفتن کشورمون، خشک شدن یه دریاچه، نمیدونم این آلودگی هوا، امراض مختلفی که از اون ناشی میشه، گرفتاری‌های متعددی در جامعه ما هست و من نمیدونم حالا این کاریا تصادفی بوده یا هوشمندانه. برای من جالبه که در یه زمان خاصی چرا باز مجدداً افکار باید منحرف بشه. مسائلی که باز دوباره اصل مطلب رو فراموش کنیم. اتفاقی بوده یا عمدی بوده، نمیدونم. رضا شاه در ادامه سوالای مجری BBC بیان کرد شما از من پرسیدید که به چه مناسبتی من انتخاب کردم که لااقل در قالب شورای ملی استراتژی و راهکار عصر رو نشون بدم. دقیقاً در این مواردی که اگه قراره اظهار نظری بکنم میگم که همین الان فراموش نکنیم که هدف ما چیست، اولویت کار ما چیست، به بحث‌های حاشیه‌ای نپردازیم، بریم به اصل موضوع برسیم. اصل موضوع کجاست؟ تمام. اینم نهایتاً در قالب اینکه جامعه امروز نهایتاً چی میخواد. حالا سر این اختلاف بحث هست طبیعتاً. ممنونم که تا انتهای این ویدیو ما رو همراهی کردید. دوست دارم نظرتون رو راجع به ترانه رضاخان برای ما در ویدیو در کامنت ها بیان کنید.